بانی شما شنیدیم که جاروب مزار حضرت امیر جان شفا ندارد، پس چرا آنجا بر ما نمیفهمانند؟ جوابش را مفصل بیان کنید. برادران از همین داخل ممکنه بچه‌های اطراف ماست، ما هر بیگاه که امر معروف داریم کم و بیش یک روز درباره همین زیارت مزارها گپ زدیم و جاروبی که در حضرت امیر جان هست که مثال آدم هایی که در بدنشان زخمی آزخ دارند و دیگر زخم ها دارند می روند و او یک جاروبی دارد و او جاروب در بالای می کشد، او شفا می شود. البته از زبان ما این سخن برآمدگی است. رسول اکرم میگد الا انبئکم باکبر الکبائر، همنشین ها را گفت آیا با کلانترین شرک با شما صحبت کنم؟ از همه ده کلانترین شرک، کلانترین گناه کدام گناه است؟ میگد این لفظ پیغمبر 3 بار گفتن. 3 بار گفتن آیا با کلانترین گناه با شما صحبت کنم؟ میگه صحابه گفتن بله. ابوبکر صدیق بود میگه گفت بله رسول اکرم چی هست؟ کلانترین گناه چی است؟ رسول الله گفتن الشرک بالله، شرک به خدا آوردن. این عملی که ما و شما در اطراف مزار میکنیم باور کنین این شرک است. خداوند در قرآن میگوید که من مغفرت میکنم همه گناه را مگر شرک نمیبخشم. شرک بخشیده نمیشود، لیکن دیگر تمام گناه را بعد آنی که جزاش میگیرد میبخشمش، لیکن شرک ابدی میسوزد. این شرک چی هست؟ شرک همین است که ما و شما وقتی که من ضد زیارت قبرستان نیستم، زیرا من هم پیرو حدیث پیغمبر خدا هستم که رسول الله میگه شما گورستان را زیارت کنید، گورستان ها را زیارت کنید تا که از اونجا شما عبرت بگیرید. به نیت عبرت ما و شما را پیغمبر خدا تعلیم دادن که به گورستان ها برین. امروز ما و شما زیارت حضرت امیر جان به چنان سطح رسانیدیم که حتی به نام حضرت امیر جان قسم میخوریم که حضرت امیر جان بزنم. به خدا قسم این شرک تیار است. حضرت امیر جان هیچ کدام ما و شما را زده نمیتواند. ما دوستدار حضرت امیر جان هستیم، زیرا او عالم بود، اون داملا بود، او کس انسان ها را به سوی اسلام دعوت میکرد. او حضرت این چیزا نمیخواست از ما و شما. این عمل ما و شما میکنیم، این را حضرت راضی نیست. خود حضرت امیر جان بزنم، حالان که قسم در قرآن چی است؟ والله بالله تالله، حتی محمد زده نمیتونه شما را، حتی هیچ پیغمبری زده نمیتواند شما را. فقط قسم به خدا خوردن در کار. خدا انسان زده میتواند، نه پیغمبر، نه مزار، نه اولیا، نه داملا، هیچ کس زده نمیتواند. شما به نام اینا قسم نخورین، این گناه است. اثر اینا به ما و شما تاثیر کرد. امروز به شیر، آب، مزار حضرت امام اسکر جان، مزار حضرت سلطان، اینا ما و شما دا قادر نیستن زدنده. بین تا چی اندازه ما و شما آمده رسیدیم که حتی که به نام اونها قسم میخوریم. از این خاطر در زیارت این مزارها علل خصوص من جوان آدم راجعت میکنم بسیار احتیاط باشین. از زیارت یک مزار ده زیارت عالی مکنین 10 برابر برای شما نیک است. اون مزار است، او خواب است حضرت، او روحی او در جنت است. آدم زنده را پیشش برین که از اون منفعت بگیرین. شما مرده را وقت دیدین، رسول اکرم چی گفت؟ کفا بالموت واعظا. شما همین مرده را که دیدین به خود بیاین که من هم مرنده هستم، نه اینکه رفته غشتای او را شما غشتی که در امان اطراف حضرت امیر جان چیندن، او را همین اداره صبح 15 چیندگی است. مردم رفته میلیسه همورا. یک سنگ دیگه در اونجا ماندگی و گهواره حضرت امیر جان است. از کجا گهواره دارد؟ کی گهواره برای ما و شما میتراشد؟ این خرافات را ما و شما زمانی آمده است که ترکشون کنیم.
زیارت همچنان کنیم که یک زیارت حضرت ها محتاج دعای ما و شما هستند. میگذاریم خدا رحمت و مغفرت تان کرد، گفتم میگذاریم بریم. نه مثال جاروبی و چی شفا داره؟ شفا از جانب خداست. و ننزل من القرآن ما هو شفا. قرآن شفا هست آخه، نخواد جاروب شفا باشد. یا خار دنای دروازاتان در یک خار کلان ماندگی، یک نل اسب در دروازاتان چکاندگی، اینا چی معنا دارن آخه؟ اینا را ترک کنین. از دست اینا هیچ چیز نمی آید. اینا شرک به خدا آوردن است. شما سوره الحمد میخوانید، سوره فاتحه را، چی میگین شما؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. خدایا یگانه من تو را عبادت میکنم و یگانه از تو مدد طلب میکنم. پس چرا تو به خار ایمان آورده؟ پس چرا تو به نل اسب ایمان آورده؟ تو چرا به حضرت امیرجان ایمان آورده؟ تو حضرت امیرجان همچی یک آدم عادیه که گوریستان از زیارت میکنی، مثل همون زیارتش کن. از او تو شفا طلب نکن، از او تو فرزند طلب نکن. اونا قادر این کار نیستن. اونا حضرت ها خود از این راضی نیستن. سلام علیکم دامنای عزیز. آیا سلام کردن با دختر عمکی جایز است یا نه؟ قال رسول الله صلی الله علیه و سلم لأن یطعن فی رأس احدکم بمخیط من حدید خیر من ان یمس امرأة لا تحل له. پیغمبر خدا چی میگوید؟ میگوید که آن زنهایی که نکاح آنها به شما درست است، یعنی آنها نکارس هستند، با آنها سلام کردن رسول اکرم به چی تشبیه دادن؟ به این تشبیه دادن که اگر در سر یکی از شما ای برادرها یک میخ آهنین بگیرن و میخ آهنین در سر شما فرو برن، این برای شما بهتر است از آنی که دست یک نامحرم گرفته سلام میکنید. دختر عمکی هست، همسینفت است، همسایت است، تو حق نداری که دست به سوی دراز کنی سلام کنی با او. اگرچه امروز دخترای ما و شما بی حیا شدن، ما باید احتیاط کنیم. اونا احتیاط نمیکنن، اونا از خدا نمیترسن، ما و شما خود احتیاط کنیم. دستش دراز کرد، دست ما دراز نمیکنم، دست ما دراز نمیکنم. سلام علیک، سلام علیک بس. این رسول اکرم توصیهش است. وقتی ما و شما سلام کی کردیم، انسان زنده است. دستی تو به دست یک دختر نامحرم وقتی که میرسد، بخواهی نخواهی این فرزندهای زنا هستند در دل تو. البته اون شهوتی و ذوقی و دستی ملایمی او در دل تو پیدا می شود. از این خاطر هیچگاه برای شما رخصت نیست که سلام کنید. انشاءالله یک برادر بسیار سوال طولانی کرده است در باب همین دخترایی که امروز به حیا هستند، به سطر هستند، مردم تاجیک هستند که اینها را میگد لباس تاجیکی خودشان میزیبد، امروز به لباسهای اروپایی عوض کردن. درباره اینها صحبت میکردی. انشاءالله ما یک صحبت مفصل داریم. خدا خواسته باشد تنمان صحت باشد، شرایط آماده باشد، هیچ یک اغوا و یگان فتنه دیگر نخیزد، انشاءالله اینها را به سمع شما میرسونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در جنازه چند فرض است؟ در جنازه 2 فرض است. شما همینه بدانین. یکی 4 تکبیر گفتن، دوم راست نماز جنازه را خواندن. اگر شخص معذور باشد جنازه را نشسته هم خواندن درست است. اگر حتی امام معذور باشد، پاش مثال خوب نیست لیکن عالم است، از او دیده دیگر آدم عالم تر نیست، اگر عالم هم که پیش بدراید نشسته، جنازه را جایز است نشسته نماز خواندن. خب این یک فرضش. دوم فرضش 4 تکبیر گفتن. اون نیت هایی که شما میکنید، نیت کردم 4 تکبیر صلات جنازه، یا اینکه در بینش دعاهایی که دارین، مثال اللهم صل علی محمد داریم، باز اللهم اغفر لحینا و میتینا داریم. ایناش امر مستحب هستند. اگر بخوانیم شان ثواب میگیریم، اگر نخوانیم شان در نزد خدا گناهگار نمیشیم. همون 4 تکبیر بگیم، نماز از گردن ما و شما ساقط میشود. خب لیکن در وقت نماز جنازه را خواندن، شما به جانب آسمان نگاه نکنید.
این کدام شخص این یک بدعت در بین ما و شما زنده کرده است؟ وقتی الله اکبر میگیم با آسمان نگاه میکنیم، این چی معنا دارد؟ خود نگاه کردن به سوی آسمان حرام است. به سوی آسمان نگاه کردن ما و شما هیچ معنی ندارد. چی است در آسمان؟ در قیامت هر کس را با کسی که همراه میکنند که او را در دنیا دوست می‌دارد. آیا این درست است؟ البته کسی که در دنیا کسی را دوست می‌دارد، در قیامت در پهلوی همون کس ایستادگی هست. شما در دنیا اگر عالم دوست بدارین، رسول اکرم دوست بدارین، قرآن دوست بدارین، شما فردا در پهلوی همونها هستین. اگر شما در دنیا آدمی که دین ندارد، ایمان ندارد، شما اونها را دوست بدارین، فردا همراه اونها هستین. از این خاطر انسانی را دوست بدارین که این دنیا موقت است، میگذرد، او فردا ابدی هست. در پهلوی شخصی بیستین که یک کمی شفاعتی هم و منفعتی هم بر تو برسد. این البته حقیقت دارد. سیم سوال کردن با پاپوشی نماز جنازه خواندن جایز است؟ ما و شما امروز با پاپوشی هایی که در پا داریم نماز جنازه میخونیم. صاحب فتوای شامی میگوید که برای با پاپوشی نماز خواندن دو شرط ضرور است. یکی زمین پاک باشد، دویم پاپوشی پاک باشد. در این صورت میتونیم پاپوشی را از پا بیرون نکنیم، با پاپوشی نماز بخونیم. در صورتی که تای پامون تازه است، پاپوشیمون هم تازه است، اینجا ما میتونیم با پاپوشی نماز بخونیم. خب صاحب درالمختار چی میگه؟ میگه برای که در بالای پاپوشی ایستاده و نماز جنازه خواندن، اینجا در صورتش این است که اگر پاپوشی آدم بی نماز باشد، در این صورت ما پاپوشی را بدر میکنیم، در بالای پاپوشی میسیم. اگر پاپوشی ما و شما یا زمین بی نماز باشد، در این صورت ما بالای چی ده؟ بالای همون پاپوشی ده میسیم و نماز جنازه را میخونیم. و الا زمین تازه باشد، پاپوشی تازه باشد، دیگر حاجت به بدر کردن نیست. جابر السلام علیکم دوستان عزیز. اگر یک شخص بی نماز است، اگر حیوان را ذبح کند جایز است؟ زیرا که در محله ما یعنی در میکرورایون یک آدم داریم نماز نمیخواند، لیکن حیوان ذبح کرده میتواند. اگر ما و شما وقتی که یگان حیوانی که در خانه میکشیم ذبح میکنیم به نیت خیر احسان، کوشش کنیم که آدمی بی نماز نباشد. اگر آدمی بی نماز باشد، اون مال کشتر حلال نیست برای ما و شما خوردن. زیرا پیغمبر خدا را من از نام جابر به شما روایت میکنم که حضرت جابر گفتند سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول لیس الرجل بین الشرک والکفر ترک الصلاة. پیغمبر خدا گفته است که بین مرد و بین شرک، بین مشرک و بین کافر فقط فرق در نماز است. اگر او انسانی که نماز نمیخواند میگه من الحمدلله مسلمانم، ما او باور نداریم. زیرا رسول اکرم چی میگه؟ العهد الذی بیننا و بینکم الصلاة. عهدی که ما بین شما ای امت اسلام و بین مشرکا کردگیم، عهدی که ما بستگی هستم این در نماز است. اگر نماز بخوانند از امت من هستند، اگر نماز نخوانند اونا در عهد من چی کردن؟ وفا نکردن. از این خاطر آدمی بی نماز از ذبحش جایز نیست. شما کاری کنین در محلت نیست، کاری مشکل نیست. یک حیوان تو تا 500 600 سامانی را میخری، 2 سامانی دیگر یک محله دیگر بره، یک آدمی مسلمان بگی ببر در همونجا مالی تر ذبح کند، هیچی مشکلاتی نداره. دوره حضرت موسی بود میگد بین آدم بی نماز تماشا کنیم. دوره حضرت موسی بود یک زنی میگه پیش موسی آمد، گفت موسی اینی اذنبت ذنبا، موسی تو پیغمبر خدا هستی، من یک گناه بی نهایت وزنی کردم. گفت چی گناه کردی؟ ایرا شمس الدین ذهبی در کتاب کبائرش این قصه را در باب بی نمازا میارد. میگه چی گناه کردی؟
این زن چی میگد؟ اینی زنیت و ولدت من الزنا ثم قتلته. میگه موسی من زنا کردم، بعد زنا یک فرزندی از من تولد شد و از مردم که ترسیدم و شرم کردم این فرزندی تولد کردم و قتل کردم، برده دفن کردم و امروز پشیمان شدم، توبه به سوی خدا کردم. حضرت موسی دعای تر خدا میشنود، دعا کن که خدا مغفرت گناه مرا کند. حضرت موسی با شنیدن این گناه چی گفت؟ اخرجی یا ایتها الفاجره، ای زن زناکار، ای زن بدبخت، از پیش من دور شو. حتی لا تنزل من السماء نارا فتحرقنا بشومکی، تا که از کثافتی تو، از بدبختی تو بالای سر ما آتش از آسمان نریزد و ما هم در عذاب تو گرفتار شیم. میگه این زن بیرون شد، در حال جبرائیل پایان شد و میگه سلام بر موسی کرد، گفت لما رددت تائبه. ای موسی، این زن توبه کرده بود، این زن از صدق توبه کرده بود، پیش تو آمد، چرا تیرت از درگاه خود راندی؟ چرا که از خدای خود طلب نکردی که این زن خدا مغفرت کند؟ این در اصل توبه صدق کرده بود. اما وجدت شر منها، موسی گفت تو بر یک زنای همی زن و بر این عملی که این زن دست زد تو غضبناک شدی. آیا تو میدانی که از این زنی که زنا کرد و از زنا تولد کرد و فرزند خود به دست خود کشت، میدانی از این دبا بدتر مخلوق است؟ حضرت موسی گفت من هو شر منها. موسی گفت او کی هست از این بدبخت با بدبختتر؟ حضرت جبرائیل میگه گفت تارک الصلات، آدمی بینماز. آدمی بینماز گفت از این زن بدتر است، از این زنی که زنا کرد، تولد کرد، به دست خود کشت، از این دیده این بینماز بدتر است. مادام این قدر خاصیت ها داشته باشد، پس مال خودمان چرا حرام کنیم؟ السلام علیکم داملای محترم. بعد از سلام چنین سوال، در تاریخ طبری نوشته شده است که حضرت ابوبکر را زنش غسل داده است. آیا صحیح است یا نه؟ شستن زن مرد را درست است؟ غسل بعد موت جایز است؟ البته حضرت ابوبکر را زنشان غسل دادن. وقتی که زنشان غسل دادن، حضرت عایشه صدیقه زنده بود، زن پیغمبر خدا، دختر ابوبکر. گفت اگر من میدانستم که زن مرد شستنش جایز است، هر آینه نمیگذاشتم که رسول اکرم کسی دیگر بشود، خود میشستم. از این خاطر زن جایز است که مرد بشود. السلام علیکم داملای عزیز. خوب میشد که امین سوال بفهمیم. بعضی آدمان پنجهشون رو قطع میکنن، چرق میکنن. بعضی آدم میگوید که اگر هر دو پنجه رو کنی یک گوسفند خیر میکنی. بعضیش میگویند که عمرت کم میشود. خوب میشون نفهموندی. عمر کم به هیچی وابسته نیست. عمر زیاد کم میکردگی این در نزد خداست. ما 2 جمعه پیوسته درباره همین گپ زدیم. اگر از همین دم که شما عمر که باز وابسته به همین باز همین دست به همین اعضا و به همون همسایه و به دیگرها که حواله کنین، اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. خدا میگه که وقتی اجل شما آمد، هیچ کس دیگر اجل شما را 1 ساعت پیش و 1 ساعت قفا کرده نمیتواند. هیچ چیز. و این دسته که ما و شما مثال آوازی او را صدای را میبراریم، این را صاحب فقه کیدانی میگه اگر در نماز کسی کند در نماز کراهیت دارد، یعنی بازی کردن بر دست میشود. لیکن در از زبان طبیبا هم شنیدیم که همین آوازش صداش برآوردن هم این هم در همین پنجه خلل دارد، زلال دارد. لیکن یک گوسفند در گردنت واجب شود یا عمرت را کم کند، اینا هیچ اصل ندارند.
ببخشید یکون سوالی کوتاه‌تر جواب بدم. یک سوالی درازی بعد به دست ان شاء الله همون سوالی هست که درباره زنها طلب کرده است. ان شاء الله یک موضوع کلان است. این دردی که در دل شماست در دل ما هم هست. السلام علیکم داملای عزیز، از شما خواهش دارم که سوال ما رو با پررگی جواب دهید. همین گناهی که از ما سر زده بود، با اون گناه ها توبه کرده و امروز به نمازخوانی مشغول شدم و اون گناهی که در پیش کرده بودیم، آیا خداوند اون گناه ها را میبخشد یا اینکه جزاش را در قبر میبینیم؟ اصلا ما و شما از گناه پرهیز کنیم. میلش ما امید داریم از رحمت الهی، از مغفرت الهی امید داریم، لیکن معنای را ندارد که به همین گناه کردن بگیریم و خدا را میبخشد. خدا میگه، پیغمبر خدا چی میگه؟ فعمل المعصیت بقدر طاقت علی النار. شما هم گناه بکنین که طاقت سوختن امر داشته باشید. شما هم قدر گناه بکنین که طاقت سوختن و طاقت عذاب شد داشته باشید. معنای را ندارد که خدا که غفور است میبخشد دیگر ما بے پروا گناه کنیم. لیکن گناهایی که از ما و شما تا روز نمازخوانیمان سر زده بود، اینا ما بر شما باز میگم. التائب من الذنب کما لا ذنب له. پیغمبر خدا میگه توبه کننده از گناه مثل شخصی است که گناه نکرده باشد. اون توبه تو کردی، خداوند بخشیدگی هست، دیگر جای. سوال دوم، در مسجد محراب می باشد لیکن در خانه می نشستگی نماز میگذارند، آیا درست می باشد؟ حکم محراب درست است. در جایی که محراب هم که نباشد، نمازی با جماعت خوانده شود، نماز جایز می شود. یعنی محراب شرط نماز نیست. السلام علیکم بابای حاجی، من یک دردی دارم که 6 ماه باز مرا عذاب می دهد. من هر سحر از خواب می خیزم و در وجودم یک آبی را خارج می شود. اینجا دیگر طریق نویسنده است، من به شما روشن‌تر میگم. در این حالت من آبازی کنم یا طهارت؟ این را بر من فهمانید، چون که از آبازی بسیار مرا خنکی سخت زد. باز از یک دانشمند فهمیدم که آبازی شرط نیست، این وسوسه شیطان است. آبازی کرده و دیگر کسل‌ها دچار شدم، ذکر خدا کم می شود. یعنی برادر هر سحر که میخیست است مثل که انسان شیطان یعنی وسواس میکند، مثل همون حس میکرده است، لیکن به اون منزله نی کم بده است. از این خاطر آن چیزی که به شهوت از وجود شما نمیبراید، اون یعنی واجب الغسل نمی شود. یعنی وقتی که اگر شما بیدار شدین که یعنی این علاقه در شما که 6 ماه هست، این بیماری هست، این یا شما خنکی زدگی هستین یا یگان درد دیگر در وجود شما هست. این با غسل